درود رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. این دفعه میخواستم طراحی لوگو خودم رو انجام بدم به اسم فرمول مهام. سال 99 من این طراحی انجام دادم، همین روی صفحه هم هستش. حالا اینو انجام بدیم. مثل همیشه میریم توی پیکسی آرت. خب مثل همیشه هم باید با یه دست گوشی رو بگیرم، مال زد با یه دستم طراحی کنم. یه صفحه سفید انتخاب میکنیم، نزدیک بیارم. خب حروف ها رو میچینیم کنار هم. ف یا همون اف فرمول میخوایم بنویسیم. رنگ مشکی، سایه، این فونت بود فکر کنم، آره. و او، حروف او، این هم سایه مشکی. این شد که اینطوری میشه، رای خورده کوچیک‌تر، چون با یه دست دارم طراحی میکنم باید با دو تا دست باشم مسلط ترم. خب ف او ر خط فاصله، م او ل که سرجم میشه فرمول. اینجا باید کوچیک کنم، مشکی. اینم همینطور، سایه. این دیگه اشتباه کنم گیر کردم. اینجا باید با یه دست اندازه. ای خدا، ببین ما بچه آدم که ندارم، مجبورم همه کار رو خودم تکی انجام بدم. آره اینطوری انداختیم که میایم بیرون این میشه. این تا اینجا سیو بشه، بعد دوباره میدیم حروف که نوشتم مهام، مینویسیم اینجا مهام با فونت بزرگ، خط واسه مهام. خط تیرهاش هم بذاریم. خط تیره منظورم فاصله است. خب این هم میومد پایین این. و این هم با همون فونت اولیه است. اینه. ای خدا، اینم زیر این باید قرار داشته باشه. اینم خب یه ذره کوچیک‌تر. اینجاش درسته. و دیگه تاریخ زده بودم 2020 خط تیره 1399. اینم مشکی، رنگ مشکی، سایه. زوم بد کنم چه با یه دست شاید سخته. خب این هم میذاریم اینجا. زیر اسم مهام. بعدم میدونم تنها نوشتم چون همه کارا رو تنها انجام میدم. اینجا تنها نوشتم اینجوری، تنها. بعد با این فونت
برو ببینم. آره این منتها مشکیش میکنم اینجا. اینم که دادیم اینم این پایین. بیا پایین تر کوچیکش میکنیم این پایین. یه داشته بودیم زیر این. یه ذره کوچیکتر. اینطوری طراحی کردم اینو. سرجم شد فرمول مهام. ف او ر مول مهام. پایینش هم تنها. تاریخ هم که زدم یعنی اون موقع طراحی کردم. آره اینطوری من اینا رو ساختم. بازم میذارم دیگه چیزای دیگه باز به مغزم برسه طراحی دیگه. یه سری آخه طراحیای انجام دادم اون چیزا اصلا نیست. بهش چی میگن؟ اون عکس‌ها رو ندارم که من بچسبونم، چون مثلا 10 تا عکس من یه دونه طراحی درست میکنم میچسبونم به هم. اینجور چیزا ندارم. اینایی که داشتم و کلا به نمایش ولی میذارم. فعلا چاکریم مهام.